حامی داری بفرماتش هونه برید کتاب ببرید دیدم نیخواه هونت کولی بی همونه چیه؟ هونه که کولی بی خدیجه میرم باز کن خدیجه خواهم در کنام نکن خدیجه هیچیش نیسته برم باز کن بنام بلش کن بیا استراحت کن بنام خانتی شیخ بلش کن بیشتر خانتی شیخ بنام بیا استراحت بلش کن هاتي تدو يا سما دردو ما سما دردو ده خلاص سما دردو ودي بدو بكو ودي كوبي دردو بازا بدو منا يا سما دردو ما سما دردو بازا بنام دست نبودی برادر من نکرسارم من بتیم ها بنام کی بنام سلام بتیم کشتی برای سلام بتیم کوری بی بتیم چی بی هیچی را نگم چیزی نشتر زرمونه چردینه سلام این انسانیه بکشی انسان چه صافت چی انسان تنکوش ها بنام خدالت میکشی بنام بیا برای استراحت بنام بیا برای استراحت ایشا قدرتی کنی ازم هونه من زنده ای کنی ها؟ نیسته سفر خونه منه ها؟ خسته دو نخونه بنام بلش کن خدیجه خفا گوشی من برو میخوام زنگ بزنم دیدم نیخواه گوشی تا گوشی من برو همین چی بنام گوشی من برو خدیجه دیدم نیخواه فراست خواهش بده کنم برا ایبینی بینم حالش بده ایبینی حالش بده برا هم برا من اینی کاش فامیدم برا تو فامیلت سیسی خودی رو بهتر 2 روز به نام استراحت سیسی خودی رو بهتر 2 روز به نام استراحت ماشی با استراحت نکنی برا پسه چطور بوان چطور بسی داره باز کن خفا بود دلمونی خواه بنام داره باز کن برا آلوده انرژی مافیا داخل برا بزن انرژی مافیا داخل خدي له هذا باش ما نقدر يكهلا آقای اپراتور هم هست خب یه خورده ما تحمل شاید سخت رو دیدیم من گفتم باید تاسی فکر کنم که مثلا دو بلکه گفتیم که خاصه کار رو بکردیم ما شاید رفت مثلا شاید اشتباه کردیم چه کرده الان یه خورده بیشتر نومه و میگوی موتور شاید یه بلای سر بچه مولا انگلیش خواست بچه موسیقی بود خب بنام یه چیز معلومه فراست هر کاری دلشی خواست ما میچه دونم خب حتی هر بلایی دلشی خواست خریزه. ما ایوه هر جور دلشی خواست با ما رفتاری چه الان می خواسته که نیترام اشتراک بیرم چون فراست همیتوری عادت میکنه به چرخه بلام میخواد هم اینقدر اذیت رو بخور الان ما دیگه تو یه نقشه پیشنهاد دوم هم خود هم آقای اپراتور الان ما این مسئله یه خورده به کمش آقای اپراتور نیاز داریم هر طور که بگیره باید یعنی انتقام این کار من فراست بگیرم هر طور همیشه همراه خونه بیاد دستش در نکنه فقط یه پیشنهادی خواهم و دوم خب خیلی یعنی با این کار بتونم چه مثلا حتما یه توی فاصله گیر بندازم من الان بخوام مثلا به شکایت بکنم که برای داخل زندان خب شاید مثلا که بگی مثلا ما باید زر بحث کنیم مدرک مهمی نبود خب نتونیم اثبات بکنیم که پشت داخل زندان چند ماه داخل زندان باز خب یه پیشنهاد خوب خواهم بدونم خیلی ولی تو سیکیماتیگان خب مثلا جلوی فراست باید توی رفتار بکنی که مثلا مخالف این کاری خب بعدش هم این حرف که خانه باید بذارم نباید یه خورده ای که چوبی
یه خوردگی که مثلا مخالفت کنیم با خواهم مثلا پاسن رو بیرون ببیسته کن یه پیکیلو هم سید هم با این کار ایتری چند روز بهت برکز استراحت بکنی خب هم به شرعی داد و قیبیدار فاصل آزادی باشه میخوام یه طوری رفتار کنیم بانمود بکنیم نه حالا خیلی هم خوب نه سکون رتیگان چه فقط گوش بده میخوام یه طوری نقشنه بریزم که فراست فکر نمه طرف همون خب این طرف مبتی ایخوام که تو یه ذره بحث سوری با هم درستی کنیم که مبتی اون خیلی برای سر نیخوابوسی رو خب برای دویتون اصلا نیخوابوسی رو تو خود مشکل دوشی تو این با تحفیز من باید ذره بحثی کنم تا این طرف این با اون دعوا کن بگه من اصلا در نیاز میرم بلون خیلی نیازم بینم شیفت زمین کنیم چاله میکنیم ایخوام برای نیاز میره خب میخوام فرازت طوری بارم مثلا باور بکنم که یه اتفاق این موتور بحثه که بیا سمت ما میخوام یه طوری بهش اعتراف بکشم بهش این طرف هم آقای اپراتور حتما باید این صحنه ضبط بکنی اوری که فرازت اعتراف بکنی که این کار بابت ما کرده که دلش نیاز این اتفاقی بچه ما بیفتاده خب بعد این صحنه ضبط میخوام که به پلیس نشون بدم که باش شکایت بکنم فقط از این شروع کنیم خب رفتیم جلو رو باید در بحثی الان فقط باید نه توی کن فقط باید یه کار کنیم خریجم یه روی محال یه خورده در بحثی کنیم قار خیلی کنیم خب بعد که میخوام فراسم باید کنیم بزرگه کنیم خب مفتی کن که تو مغزری خریجم تو چنید این کاری که تو باز صبحی که باید اول باید زر بحث بگیم خب زر بحث بگیم بگم باید زر بحثی من شما چی دیگه نمون چی زن که برای خب بگه بینام تیه این ستره با دویدی فکر نمی کار دویدی خب تا باید دویدی که کنم نه کارتونی کار تره خب پس باید کنیست رو بود بگه مالی ها همیتون داشت بیدا بس بیرون یک دو سه اصلا خدیجه همش تقصیر تنه سکرو همش تقصیر تنه تبا دروی گی بخواه کار دوی بده خدیجه سکرو به دروبی همه ایرون کار بده کار بده کار دوی ده خود الان خیلی سکری خدیجه یعنی سکرو چی گرام با همه کار تنه بخونم بلون یعنی چی اصلا به دروی گی اصلا به دروی گی نه نیستیش یه لحظه سب کن نخواد عوض کنی خدیجه همش کار تنه سکرو بیا سکرو پاس از بیرو سکرو تایسه که همه کار دوی بسه خلاص تایسه سکرو من فتره نه کنم تو بس کده سکرو پاس از تایسه اون کارت نخو الان همش کار خشته همه سکرو خیلی تا از همون ور مشکل داشتی با خود بگیر اون کار دیده سکرو تو میته بس کارو ببینی اینکه هم با بوی خو میته دیگه داخل که من دیگه اشتوری تا فقط این کار استفاده که بی کار دوی منه خو که واسه اعتماد زندگی کنم باید برای حساب کنم چی رو بود من میخوام خریدم من تمام میگم این کارا خب من سلام نمیام دوست سلام همش کار کنه خدیجه تو باعث این کارو بی خدیجه تبه دوری بیا من همه کار دویته من دویم این همه من جپو که این همه نزد شده تو دیگه کار دویته هیچ وقت پراسر با همه کار نکنه خدیجه سکرم پراسر هیچ وقت نیخواد نوه خوش اینتونو دامن چی حاضر این کار اصلا بته خوش من همینه با پراسر خدیجه من گولیزه اصلا من نمیخوام خدیجه من تعاملی کنم رفتار اصلا خدیجه من این جرمان من چرت سرام گوسنم تشنم پال پتی من زای بته داشتم تو بتی خودی مثلا کشتم ها اون بتی من کشی خودی چیزی تای بینام چلی ها من تای بینام چلی چی تو من صداره فراسه هر چی خب من چه ندردی بینام بشیزه فراسه من صداره فراسه من صداره همین آقا من همین آقا فراسه اصلا
باش حمله ما كتراسات سيكون سيخ موبايل ياخذ بايا فيكم فاصل باز هاي فرد دابل خد يابلش راس حد خرابش حد خرابش راس حد خرابش راس حد خرابش تيخي نو برا حد خرابش عبد الله بش ايش برا فاصل زیبو همو از همه بابا هفته فاصل برای با هفته گوش بدامه لیکی ما خواهم به سامری حساسی خدیده فقط جمع کن این دو هم موسیقی خواهد بگوزه بشه چه خبره؟ ليش منام هذا دويما هذا دويما شو منام هات شو خبش أبرة هات شو خبش أبرة فقط ليش هات شو خبش أبرة خديجة باها مستبرة خديجة باها مستبرة باها مستبرة أصلا بليش تابع خير عندك أجار كني خو إذا تورش كنت كي بتبرة خديجة مستيك وما تقوم سر ما تترني خامة ني خامة بني خامة ني خامة يبرة شو بش كرسر يبرة يبرة ما يمكن اصلا من خیلیت اشتباه کردم مثلا بذار ما قصد فهمت فاقل حالا تو ما قصد فهمت فاقلی خدیجه خط بود دوی خدیجه خط بود که مثلا بیت تاپ داده مش کنم برم بیت تاپ فراسته بیت تاپ تو ممکن تو من تو دایی مثلا به دست فراسته بیت تاپ تو ممکن بیت تاپ تو ممکن فراسته من نمیگم بر تلفنم یه هم ولی دین برای کاری کرد فراسته بذار کی کنی ساده میام برای نگام از بزارش کجا دارم ايش داره بينا برا این خواستی رو مدام برا نخواست برا من این جهر ما من چی برا سلام. بتای من کشتی برا سلام بتای کوربی برا سلام چی بتای خدا بالای سرته بالا سرت نمیشه دیگه بالا بتابرا بتابرا برا سلام نخواستی ده نخواستی ولی زبطه نخوام اصلا همون سمعت نگفتم گوشم نجرفتی باش هایسن ما تلا تعالی خالص زدید خدیده چه برا سلام عروس شو ما زنده ایمام توی ما برا سلام و تیگم برم یه بسدان اینو گوش نجرفتی گم زنده کن نیستی گوش نجرفتی گوی اخلاق نداره گوش نجرفتی خب برای چی خد برای برام برایش کتاب برای چی خادم ده برای سن شیخ خالو چی خد ایهونه هم چه داری من ایهونه خب برای من عادي تبقى سزاي عمود بس يسيك من انت بتي كنا بس بلا بس خلاص ليكي بلا مقطع انا الهندسه دويدو بيليه نیست فضیلت هم دست بیز خیلی برا چه صف نه انا گوشه رو که زیر زندهش نمی با خدیده خفا ابو فاصل دنيا تبعتي كده خفرم بری برا خديجة تواصلت پشتیبانی خدیجه مطلق ما با خون فکر خدیجه ما تمام اتفاقات همش و همش من رفتم هر چی اتفاقات همش مرور کردم خدیجه مقصرم اصلا خود بود خود بود خدیجه بکی خواهم به نوسیرو من نیخوام تو وسیرو اگر تو به خاطر موزه بده نیخوام وسیرو من نیخوام تو وسیرو من غیر از اینه بهتون بده نیخوام چی بستم آور
همه کار بیبی همه کار بود بی همه کار بود زندگی به آدم با جردی دادن بشم یه رو این سنم هم جردی نمیخوام بسی رو به من تو نرسنده بود این همه بلا حسن ماما دوید این همه به خاطر تو جلو خانوادم بازم نه خیلی میگیریم خدیجه باش راست میگی اما الان بدنی خب بده خسته رو تو بده خسته رو بیام خدیجه بده خسته رو بیام بده خسته رو بیام بده خسته رو بیام جان مریضه جان مریضه یا برانی یا با عروسک یاسی بچش یاسی زندهش همه شخصی خودم تو یا که مثل همه زی یا خودم سرچی رو خوشمرک چند سال زندگی به گناه کردین به نقطه همون سه اگر هم میسید مثلا با این هم دستی بچردیه دیده بچردی دونادن قبول دارم نه اشتباه کردم بدونم این زن چقدر فاضل بدونم این چقدر گوشم نگرفتی بنا راز اصلا این گول زدی ای فرید گوش دادی میدونی اصلا الان روز سر هم بسه داشتی بدونم گول خردم خودت چه کنم تو باید از خدیدم را آزمایش هم یا کار دایمه ناموسی بونه چردی بدن این زیدیم بینم تو میده چی مثلا این تلبه تیخشه بکشی فاصل دونم ها؟ حق داری خب راست زیر تو آمد زیخت خدیده فاصل الان دکان دقیقا مثل چی بیخو که انگار هرچی ایگو میگم چشم اصلا انگار که اون مغزمون دست خدیجه بی تو نکته دوری بیو تازه هی خب فهمم می‌فهمم. چه قصی شده فقط یه بار نبود خدیده بیام میهون نخدیده نبخید خب بشی. بشی بشم ایخوام بالاخره بعضی یه خود رنگ آرامش نمونه ببینم خدیده چه چیزی تو؟ ها؟ چه چیزی تو؟ خانواده خوبی داشت بچه سی تو و زنده سی چهونه سی نه چه چی؟ ها؟ باز دوباره چی خواه چه ده؟ زنم صاحبی آشنا نرسی بود نرزش تو بود چون خدیجه یا اون بیاد دوباره بزنمش بکشمش داری بند تا بند کدام بزن به تامران که کوچه خود رشک کن برای بدش کو به نام دونو یه گولی زنه نه به نام دوباره با صحبتی که لذت عوضی کنه من برای خوش ماشه جلوی من دیره بشی میخوام کوچه آبروزی کنه به تا پردشت بزنه ولی استان بیام چه بریچ گرفتار این زنه و بی از روز چه بار خدیده عروسی چه ای کل خشینه یا مریضه یا خدیده مریضه یا خوش مریضه یا و؟ başkan برای همون دود معمول خبر واسه کاتسن واسه روتش باش اون واسه تیم آیرت چه خوشحال باش برام به خسته ما بیو واسه ما خمس ده هسته آواره نارم ده هسته هیزر بس نارم هیزر نارم فراست خسته اون بده تا چه خیلی چه ممکن تا چه چهش کنی خدیده مثلا میاد نیجا تو خدیده میره کنم از سرم نه هیاش کنم ایگون به خاطر بینا هیچ یاش بدش نیگم بیاره بدش بیاره تاش بدش کو تا هر وقت تو یا شده باش خدا بیام سر یا قاش باسی یه هموس رفت گوش بدم هموس دومه تو دومه میبینیم هموس که از زنی بسیبه الان یه شاد از مونده اشتباه کنم خلاص کما با تیگرام خلاص بابا بخش ناموس تو فریبی دور خرمون خلاص چند بار آنتی خون میش نوسیدمش میگم ایمان تایی از زنده کنی میگم من دونم مثلا یه چهار طولای بازیه همون سگم هیچ وقت یه دوریت کار باید کرش میکنه محال ممکنه
خدیجه هی میگه نه کار فراسته من هولدا فراسته هم که çevrem که خدیجه مثلا میگه بچه‌ش به راسیش ناراحت بیدم ایجری وسم به درسی چردم آی بردم چای بردم این تبرای من سرای هوایی بخیر ای بری ساها میگین نجلو نام دیوارات بتم کشتی نه حیا چه نه زابی چه فاطمه درسته اصلا در مورد بس حرف میزنه رشته کار داره بدش کن نه تو من سخته تو من خینه بزنه و یه چی نه سخته دوش داره تموم شده تو من بچه خشم اگه غریبه بو چند